خوش اومد به یکی از جذاب‌ترین افکتایی که با استفاده از پریمیر میتونید رو انجام بدید. برای فریز فریم شما باید در نظر داشته باشید که ویدیوتون رو حتما با استفاده از سپایه بگیرید و روی فریم ریت 60 یا 120 فیلمتون گرفته بشه. سکانس رو که وارد کردیم، نشانگر فیلم رو یه مقدار جلو می‌بریم، بعد اکسپورت فریم رو میزنیم یا میتونید با زدن کلید کنترل شیفت و اون رو فعال کنید. وقتی پنجره برای ما باز شد، از قسمت فرمت باید فرمت رو روی PNG بذاریم و بعد از اینجا محل ذخیره رو انتخاب کنیم و تیک گزینه import into project رو فعال می‌کنیم و اوکی. خب اون فایل PNG رو که اینجا داریم می‌کشیم بالای سکانس اصلیمون. میتونید اندازه اون رو کم کنید. کلید راست روی بالایی و بعد گزینه ادیت آدوب فتوشاپ رو میزنیم. ثبت می‌کنیم تا برنامه برای ما باز شه. از ویندو گزینه پراپرتیز رو انتخاب. وقتی این پنجره باز شد، کویک اکشن رو میزنیم و بعد هم ریموو بک‌گراند تا بک‌گراند رو برای ما حذف کنه. کنترل رو میزنیم و بعد دوباره اس برای سیو شدن. پنجره رو پایین میندازیم. ببینید که چجوری شد. حالا میتونید با تکرار این کار تعداد سوژه فریز شده رو بیشتر کنیم. بریم با هم کار رو ببینیم. مرسی که قسمت 21 رو دیدید. تا قسمت بعد.